معنای زندگی. خود داستانگو ستاره داستانیه به نام مسئله از خورخه لوئیس بورخس، نویسنده آرژانتینی. داستان به دونکیشوت، قهرمان رمانی معروف به همین نام اثر میگل سروانتس مربوط میشه. دونکیشوت برای خود دنیای خیالی میآفرینه که در آن اون قهرمانی افسانه‌ای است که به جنگ غول‌ها میره تا بانو دولسینا دل توبوسو رو نجات بده. در عالم واقع دونکیشوت کسی نیست جز آلونسو کیشانو، نجیب زاده سالخورده روستایی، و دولسینای اشرافزاده، دختری است کشاورز و بی‌نزاکت، اهل روستایی در همون نزدیکی. و البته غول‌ها هم آسیاب‌های بادی هستند. بورخس میخواد بدونه که اگر دونکیشوت به دلیل باور داشتن این خیالات به شخصی واقعی حمله بکنه و اونو بکشه، چه اتفاقی میفته؟ بورخس سوالی اساسی درباره وضع بشر مطرح میکنه و اون اینه: اگر داستانهایی که خود داستانگوی ما به هم میبافه باعث بشه که آسیبی سخت به خود یا اطرافیانمون وارد بکنیم، آنگاه چه رخ میده؟ بورخس میگه 3 احتمال اصلی داریم. اولین احتمال اینه که اتفاق خاصی نمیفته. برای دونکیشوت کشتن انسانی واقعی اصلا اهمیتی نداره. توهمات اونقدر شدیده که نمیتونه میان این اتفاق و مبارزه خیالیش با غول‌های آسیاهای بادی فرقی بذاره. احتمال دوم اینه که وقتی دونکیشوت به زندگی واقعی برگرده، اونقدر وحشت زده است که توهماتش از سرش میپره. درست شبیه تازه سرباز جوانی که هنگام رفتن به جنگ باور داره جان دادن در راه وطن ارزشمنده، اما پس از مواجهه با واقعیت‌های جنگ کاملا سرخورده و ناامید میشه. و احتمال سوم بسیار پیچیده‌تر و اساسی‌تره. تا زمانی که دونکیشوت با غول‌های خیالی می‌جنگید، فقط تظاهر می‌کرد و ادا در می‌آورد. اما هرگاه که واقعاً کسی رو بکشه، با تمام قوا به تخیلاتش میچسبه، زیرا این تنها چیزیه که به جنایت وحشتناکش معنا میده. عجیب این که هرچه بیشتر خود را فدای داستانی خیالی میکنیم، اون داستان نیرومندتر میشه، زیرا ناامیدانه میخواهیم به این از خودگذشتگی ها و نیز رنج و مصیبتی که مسببش بودیم معنا ببخشیم. این در سیاست به سندرم خون فرزندان ما هدر نرفت معروفه. ایتالیا در سال 1915 به نفع متحدین وارد جنگ جهانی اول شد. این کشور هدفش رو آزادسازی ترنتو یا ترانت و تریسته یا تریست اعلام کرد که 2 قسمت از خاک ایتالیا که امپراتوری اتریش مجارستان ناعادلانه تصاحب کرده بود هستند. سیاستمداران ایتالیایی در پارلمان سخنرانی‌های پرشور می‌کردند و وعده جبران خسارت تاریخی و نوید بازگشت به شکوه و جلال روم باستان رو می‌دادند. صدها هزار سرباز ایتالیایی با فریاد زنده باد ترنتو و تریسته به جبهه رفتن، با این گمان که پیروزی آسانی در انتظارشونه، اما اصلاً اینطور نبود. ارتش اتریش مجارستان خط دفاعی مستحکمی در کنار رود ایزونتسو ایجاد کرد. ایتالیایی ها در 11 نبرد خونین حداکثر چند کیلومتر پیشروی کردند، اما هرگز به پیشرفتی واقعی دست پیدا نکردند. در نبرد اول 15,000 نفر و در نبرد دوم 40,000 نفر و در نبرد سوم 60,000 نفر از آنها جان باختند. این وضعیت وحشتناک 2 سال به همین شکل ادامه پیدا کرد تا سرانجام در نبرد 11 اتریشی‌ها دست به حمله متقابل زدند و در نبرد کاپورتو ایتالیایی‌ها را کاملا شکست دادند و تقریباً تا دروازه‌های ونیز عقب راندند.
ماجرایی که با هدف افتخار آفرینی و کسب شکوه و جلال آغاز شده بود به حمام خون بدل شد. تا پایان جنگ تقریباً 700,000 سرباز ایتالیایی کشته و بیش از 1,000,000 نفر مجروح شدند. سیاستمداران ایتالیا پس از شکست در نبرد اول ایزونتسو 2 گزینه در پیش رو داشتند. یکی اینکه اشتباهاتشون رو بپذیرن و پیمان صلح امضا کنند. اتریش مجارستان هیچ ادعایی علیه ایتالیا نداشت و از انعقاد قرارداد صلح با ایتالیا استقبال هم میکرد، چون برای حفظ بقای خودش به شدت درگیر جنگ با حریف بسیار قوی‌ترش یعنی روسیه بود. اما اون سیاستمداران چطوری میتونستن نزد والدین و همسر و فرزندان 15,000 سرباز جانباخته ایتالیایی برن و بگن ببخشید اشتباه شد، امیدواریم خیلی ناراحت نشید، ولی جیوانی شما بی خود و بی جهت مرد. مارکو هم همینطور. راه دیگه‌ش این بود که بگم جیوانی و مارکو قهرمان بودن، از جانشون گذاشتن تا تریسته از آن ایتالیا باشه. ما ثابت میکنیم که مرگ اونا بیهوده نبود. آنقدر میجنگیم تا پیروز بشیم. تعجبی نداره که سیاستمداران ایتالیا گزینه دوم رو ترجیح دادن. بنابراین وارد نبرد دوم شدن و 40,000 سرباز دیگر رو هم از دست دادن. باز هم تصمیم به ادامه نبرد گرفتن، زیرا معتقد بودن خون فرزندان ما نباید به هدر بره. اما نمیشه فقط سیاستمدارا رو مقصر دونست. عموم مردم هم همچنان طرفدار ادامه جنگ بودن. و بعد که با پایان یافتن جنگ ایتالیا همه سرزمین‌های مورد ادعاش رو به دست نیاورد، دموکراسی در این کشور به انتخاب بنیتو موسولینی و فاشیست‌های طرفدارش انجامید که به ایتالیایی‌ها به عوض همه جانفشانی‌هاشون وعده جبران خسارتی مناسب می‌دادند. برای هر سیاستمداری سخته به پدر و مادری بگه فرزندانشون برای هیچ و پوچ کشته شده. اما ادای این حرف برای پدر و مادرها بسیار دشوارتره و برای خود قربانیان از این هم دشوارتر. سرباز علیلی که پاهای خودشو در جنگ از دست داده ترجیح میده به خودش بگه من خودم رو فدای شکوه و عظمت ایتالیای جاودان کردم، تا اینکه بگه پاهامو از دست دادم چون اونقدر احمق بودم که حرف سیاستمدارهای منفعت طلب رو باور کردم. زندگی رو در وهم و خیالات به سر بردن بسیار آسان تره، زیرا خیالات به رنج و مصیبت معنا میبخشند. کاهنان هزاران سال پیش این اصل را دریافته بودند. اگر می‌خواهید انسان‌ها به خدایان ایمان بیاورند، باید آنها را وادارید چیزی ارزشمند را فدا کنند. هرچقدر این اتفاق دردناکتر باشد، اطمینان افراد به آن موجود خیالی که چیزی را در راهش فدا کرده‌اند بیشتر می‌شود. دهقانی بینوا که گاو نری گرانبها را در پیشگاه ژوپیتر قربانی می‌کند، متقاعد می‌شود که ژوپیتر واقعاً وجود دارد. اون باز هم بارها و بارها گاوهای دیگری را قربانی می‌کند، زیرا فقط در این صورته که مجبور نیست بیهوده بودن مرگ همه گاوهای قبلی رو بپذیرد. دقیقاً به همین علت اگر کسی فرزندش رو در راه عظمت ملت ایتالیا فدا کنه یا پای خودش رو در راه خدمت به انقلاب کمونیستی از دست بده، کافیست به یه ایتالیایی وطن پرست پرشور یا کمونیستی دو آتیشه بدل بشه. زیرا اگر اسطوره‌های ملی ایتالیا یا تبلیغات کمونیستی دروغ باشه، اون مجبور بپذیره مرگ فرزندش یا علیل شدن خودش کاملا بیهوده بوده و معدودند کسانی که دل و جرأت پذیرش چنین چیزی رو داشته باشن. در حوزه اقتصاد هم همین منطق حاکمه. در سال 1999 دولت اسکاتلند تصمیم گرفت برای پارلمان این کشور ساختمان جدیدی بسازه. طبق نقشه اولیه قرار بود احداث این ساختمان 2 سال طول بکشه و 40 میلیون یورو خرج برداره. اما در عمل 5 سال طول کشید و 400 میلیون یورو هزینه برد. هر بار که پیمانکاران با مشکلات و مخارج نامنتظره روبرو می شدن،
به سراغ دولت اسکاتلند می‌رفتند و پول و زمان بیشتری طلب می‌کردند. و هر بار دولت اسکاتلند با خودش میگفت خب تا حالا 40 میلیون یورو خرج این پروژه کردیم و اگر الان نیمه کاره متوقفش کنیم اعتبارمون کاملا مخدوش میشه. بذارید 40 میلیون یورو دیگه هم خرجش کنیم. 6 ماه بعد باز هم همین اتفاق افتاد و آن هنگام فشاری که برای خودداری از بجا گذاشتن ساختمان نیمه کاره وجود داشت باز هم شدیدتر شد. 6 ماه بعد دوباره همین ماجرا تکرار شد و این روند آنقدر ادامه یافت تا آنکه هزینه واقعی 10 برابر برآورد اولیه شد. چنین نیست که فقط دولت‌ها به این دام‌ها بیفتند. شرکت‌های تجاری اغلب پول‌های زیادی را خرج کسب و کارهای ناموفق می‌کنند و اشخاص نیز دو دستی به ازدواج‌های ناموفق و مشاغل بدون آینده و بی‌حاصلشون می‌چسبند. علت اینه که خود داستانگو بیشتر ترجیح میده در آینده متحمل رنج و عذاب بشه، زیرا در این صورت مجبور نیست بپذیر رنج و مصیبت گذشته یکسر تهی از معنا بوده. بالاخره اگر بخوایم به اشتباههای گذشته اعتراف بکنیم، خود داستانگو باید در پیرنگ داستان چرخشی ایجاد بکنه. در پیرنگ داستان چرخشی ایجاد کنه تا به این اشتباهها معنایی بده. مثلا سرباز جنگ دیده صلح دوستی احتمالاً با خودش میگه خب بله من پاهامو اشتباه از دست دادم، اما حالا به لطف این اشتباه میدونم که جنگ مثل جهنمه و از این به بعد زندگیم رو وقف تلاش برای صلح میکنم. پس آسیب دیدگی معنی مثبتی داشته چون ارزشمند بودن صلح رو به من یاد داده. پس میبینیم که خود داستانگو هم درست مثل پول و ملت و خدایان داستانی تخیلیه. هر یک از ما نظامی پیچیده داریم که بیشتر تجربه هامون رو دور میریزه و فقط چند نمونه دستچین شده رو نگه میداره و با قطعاتی از فیلم هایی که دیدیم و رمان هایی که خوندیم و حرف هایی که شنیدیم و رویاهایی که خودمون در سر خودمون پروروندیم ترکیبشون میکنیم و از دل تمام این خرت و پرت ها داستان به ظاهر منسجمی به هم میبافیم در این باره که من کیم و از کجا آمدم و به کجا میرم. این داستان میگه چه چیزی رو دوست داشته باشیم یا دوست نداشته باشیم و با خودمون چه کار بکنیم و شاید حتی اگر پیرنگش ایجاب بکنه وادارم که جانم رو هم فدا کنم. هر کدام از ما ژانر خاص خودمون رو داریم. زندگی بعضیامون تراژدیه، بعضی دیگه بازیگر نمایش دینی بیپایانی هستن، برخی با زندگی مثل فیلم اکشنی برخورد میکنن و بسیاری گویی در نمایش کمدی مشغول بازی‌اند. اما در نهایت اینها همه فقط داستان. پس معنای زندگی چیست؟ لیبرالیسم معتقده که نباید انتظار داشته باشیم موجودی بیرون از ما معنایی حاضر و آماده برامون فراهم بکنه. برعکس هر رأی دهنده یا مصرف کننده یا تماشاگر باید قدرت اراده و اختیارش رو به خدمت بگیره تا نه فقط برای زندگی خود بلکه برای کل هستی معنایی بیافرینه. علوم زیستی با به راه انداختن این بحث که فرد مختار و آزاد صرفاً افسانه ای خیالیه که مجموعه‌ای از الگوریتم‌های زیست شیمیایی اونها رو به هم میپیونده، پایه‌های لیبرالیسم رو متزلزل میکنن. در هر لحظه سازوکارهای زیست شیمیایی مغز بارقه‌ای از تجربه رو پدید میارن که فوراً ناپدید میشن. بعد باز پی در پی بارقه‌هایی پدید میان و ناپدید میشن. پدید میان و ناپدید میشن. اینطور نیست که این تجربه های لحظه‌ای و گذرا کم کم به ذاتی پایدار افزوده بشن. خود داستانگو میکوشد با سرهم کردن داستان‌های بی انتها به این اغتشاش و در هم ریختگی نظم بده. داستانی که در هر یک از این تجربه ها جای خود و بنابراین معنای پایدار خود را در اون داره. اما این داستان هر قدر هم متقاعد کننده و جذاب باشه باز هم داستان. در قرون وسطا جنگجویان صلیبی باور داشتند خداوند
و عرش اعلا به زندگیشون معنا میدن. و امروزه لیبرال ها بر این باورن که انتخاب آزادانه افراد معنای زندگی رو تعیین میکنه. همه اینها به یک اندازه وهم و خیالن. البته تردید درباره اختیار و فرد جدید نیست. بیش از 2000 سال پیش متفکران هند و چین و یونان اعلام می داشتند خود فردی وهم و خیاله. اما این تردیدها تا زمانی که تأثیری عملی بر اقتصاد و سیاست و زندگی روزمره نداشته باشه، تغییری واقعی در تاریخ پدید نمیاره. انسان‌ها استاد ناهمخوانی‌های شناختی هستند. ما به خود اجازه میدیم در آزمایشگاه به یک چیز باور داشته باشیم و در صحن دادگاه یا پارلمان به چیزی که کاملا متفاوته. همانطور که با چاپ شدن کتاب بنیاد انواع داروین مسیحیت یک شبه ناپدید نشد، لیبرالیسم هم فقط به این علت که دانشمندان دریافتند فرد آزاد و مختاری در کار نیست از بین نخواهد رفت. در حقیقت حتی ریچارد داوکینگ و استیون پینکر و دیگر بزرگان جهانبینی نوین علمی هم از کنار گذاشتن لیبرالیسم خودداری میکنند. اونا بعد از اختصاص دادن صدها صفحه مطلب عالمانه به واسازی مفهوم خود و آزادی ارائه پشتکواروهای فکری حیرت آوری میزنند که شگفت آنها را به قرن 18 باز میگردانند. گویی همه یافته‌های شگفت انگیز زیست شناسی تکاملی و علوم مغزی مطلقاً هیچ ربطی به افکار و اندیشه‌های اخلاقی و سیاسی جان لاک و ژان ژاک روسو و توماس جفرسون ندارد. اما آنها که یافته‌های علمی بدعت‌گذارانه به فناوری‌های رایج و ساختارهای اقتصادی و جریان عادی روزمره بدل شوند، ادامه دادن به این بازی دوگانه روز به روز دشوارتر می شود و احتمالاً برای ما یا نسل‌های بعد از ما دست یافتن به مجموعه کاملاً جدیدی از باورهای دینی و نهادهای سیاسی ضروری خواهد شد. در آغاز هزاره سوم لیبرالیسم نه تنها از جانب این فکر فلسفی که هیچ فرد آزاد و مختاری وجود ندارد تهدید می شود، بلکه با خطر فناوری‌های نوین هم مواجهه. ما به زودی با سیل دستگاه‌ها و ابزارها و ساختارهای بی اندازه سودمندی روبرو میشیم که هیچ جایی برای آزادی اراده تک تک افراد بشر باقی نمیگذاره. آیا دموکراسی و بازار آزاد و حقوق بشر میتونن از این سیل جان سالم به در ببرن؟